کلاس بوده است. جونم خواطر نشم. خوبم. خوبی ها؟ در حقیقتم خوبی جونم. خوبم نفهمیدم. آخر با زهرا چنان ترسیدم که تو اون آدم رو میشناسی؟ نمیشناسم. و زهرا کجا شد؟ وای حالا در اینجا بود. شاید به اونجا رفته است. چه خیلی به یگانجا رفته است؟ اونال یکی یگان که زهرا رو دزدیده باشد. خانم زهرا با اون طرف رفت سردارم. وقتی جستجو کردن انبار او رو دیدم. یا خدایا توبه. تو با من بیا. حیاتم تو مرا در اینجا انتظار شد. اونال با کجا میروی؟ من انتظار شد. ایستا آخر احتیاط کن باز بسرت یگان بلا نخری. حالا از قفایش رفته از مقابلش برایم. چی میگویم آخر؟ با آدمی که دل بستم زاغی سیاه کل تکیل است. تو هستی گویم اگر چیکار کنم من؟ زهرا! یزنه زهرا تو در کجایی؟ در اینجایم من یزنه. در اینجا. زهرا عزیزم تو کجا غیب زدی؟ در اینجا بودم یزنه. تو ما را بسیار خواطر کردی. چون این کار ناگهان شد من گریختم. از بالا آواز برآمد. رفتیم پیش در آن. تا سردار. چی شد؟ یزنه پایم رنگ کشید. حالت خوبتر شد؟ خوبم گذشت. ماله جانم تمام. زهرا اپا عزیزم ما در اینجاییم. آمدم. شکر خدا که در اینجا بوده. بسیار خواطر شدم. در اینجایم. از بالا صدا اومده صدا است. تو با من بیا. شما باشد از اینجا در حال دور شوه. در حال. معلش رفتیم زهرا. در آنجاست. زود باش. ایستاد نگورز. گریز زاغی سیاه گریز دستگیر نشه. انشالله که گریخته ای زاغی سیاه. چون تو را یافتم نمیخواهم که دستگیر شوی. اوف کلتکیل از بودنی دمروزی و بس نبود که حالا باشد کلتکیل از زاغی سیاه شده است. خدای من به همه این من چه خیلی طاقت میکنم. خوب هستی؟ لبه خوب هستی گفتم عزیزم. خوبی؟ خوبم من. تو یکی به کجای غیب زدی؟ از دوباره دزدیدنی تو چنان ترسیدم که عقلم از سرم برآمد. وای چی از هیجان زیاد چیکار کردنم رو ندونستم. دور شدم. اصلا تو چی خیلی؟ نمیدونم به خدا که به فکرم خوبم اما میانم چنان درد دارد که باید رفته استراحت کنم. قربان شوم. تیفلکت باشد در درون حالا ترسیده است. خیر است. چه خیر است؟ تیفلتو تو رو میگویم. خوب هستید؟ ما خوبیم. خوب آی دستانت رو بردار. اینها کجا شدند؟ پدر جان حالا در تلفن گفت که آمده ایستادیم. شما خواطر نشوید. آقای اکرم جان خواطر نشوید. برادرم نمیگذارد که یگان چیزی بد رخ دهد. آخر داملازیا هم در آنجا بوده است؟ ای مگر به او می شود؟ یعنی زنش در خطر می افتد و برادری من در آنجا نمی شود؟
زهرا زنگ هم نزند در حال برادرم خطر را حس کرده با اونجا حاضر می شود. یعنی او همین خیل انتنه ها دارد. در حال حس می کند. майнаи сараш кор намекард. ҳоло бошад ба кор даромад. تو در بین ندارایی و من همش را خوبتر نقل کنم. خانم جمیله من شما را گوش کرده ایستادم. مرحمت. ای در کجا من شده بودم فراموش کردم. ها ما روزی از مکانمون بر اومدیم. بازی‌ها در راه گشته ایستاده بودیم که با من گشته آدمانی نوری کور در قفایمون میباشد گفت. گویا که در پسی سرش دو چشمی دیگر دارد. نگاه کردم که سه آدم ما را پی برده ایستادند. بعد از کمی باشد ما با یک کنج گشته نشستیم. اما قوتی در پای ایستادن را نداشتیم. هر دوی ما چنان مست بودیم که بعد از اون باشم ما از روی فهمیدنی دامولازی ها از اون آدم ها خلاص شدیم. همین خیلی نشب قهر مست کی؟ دومولوزیو مست بود؟ این آدم کجا شد؟ خاطر در اینجا بود. بخار شد مگر؟ сардорам ба фикрам аз даст додемаш. چی خیلی از دست داده؟ زنوب تا بگی домулозиё ҳам май менӯшидааст? чӣ хел домуло будааст? نه آخیر این قدر هم نه آخیر. من چی؟ این چی خیلی دومولو هستی؟ هیچ حیران نشدم. دومولوی ساخته بودن چی خیلی مشکل بوده است. دومولوی ساخته با ناخونای لکی نماز خونده می شود. حتی طهارت درست نیست. من در یک دقیقه به اینترنت در آمده آموختم. تو ندانستی باز دومولو هستی؟ حالا تیز من کی بودنی تو رو آشکار میکنم، اما حالا وقت است. این خیلی ناممکن است. آخر او دومولو است. وای مای نمی نوشد. خانم جمیله شما چی گفتنتان رو مگر میدانید؟ یعنی دومولوزیو مای می نوشد؟ بابی اکرم خطا نفهمید. او در حیاتش مای نمی نوشد. مای گفته اون مایی که عمر خیام میگوید که انا همون مای در نظر داره. این دومولوزیو حتی اوکال نمیکند برای آنکه سپیل داره گفته. جایی که مای باشه او بمبره نمیداره. همین خیلی نفته. همین سردارم همه جا رو دیدیم. یکم اشاره نیفتیم. چی خیلی نیفته؟ مگر این آدم به زیر زمین در اومد؟ سردارم این آدم را هنگام گریختنش دستگیر کرده. اوی تو کیستی؟ کیستی تو؟ جواب بده. تو کیستی؟ مگر اون آدمی گریختگی با تو بود؟ جواب بده آخر. این را گرفته برید. من میدانم که تو را چه خیلی به گپ درورم. یا پشت میبینی رفته این را بینه باز با من تهدید میکنه. آقای اکرم جان از شما عذر میخواهم. بعضا وقت با من همین خیلی رخ میدهد. من آمیخته کردم. از من خفه نشوید. هیچ خواطر نشوید. دادری من نبیرگانی شما را ساق و سلامت میارد. شما خواطر نشوید. ба додарат дигар кор намондааст ҷонам. ӯ нал расида онҳоро наҷот додааст. ҳамин хел мефарӯхт ҷон? ها بله. یعنی آقای اکرم جان میگویم که انا این دومودتون اولان نمیبود دادری من در حال رفته مشکلی را برطرف میکرد. این را من میگویم. شما خواطر نشوید. бале кадом вақте сари зуҳро дар бало афтад домулозиё аз байн нобуд мешавад. ҳамин хел не фарух ҷон? ай фарух хайр канӣ. домулозиё дар куҷост? куҷо рафт? تو اینقدر با زیاد چسبیدیه؟ اما در اصل شما راست میگویید. کنی یک زنگ زده پرسیم دومولوزیو در کجا باشد. بپرس کنی بپرس. این خود را بینه گویا که زمین دوتا شده. این آدم به خری زمین رفت. پیش دروید. صدای تلفن رو شنیدی؟ نه سردارم. تو چی؟ من هم نشنیدم سردارم. اوی مگر من از غیب صدا میشنوم. پیش دروید. رفتیم. شوکت آخر کی بود که در وقتی خوب زنگ میزدی؟ چی زنگ میزنی؟ چرا حالا زنگ میزنی؟ برادر جان ساز هستی؟ خوبم احمق بفهم. قریب بود که از پشت تو به دستی اونال میافتادم. به خدا در کجایی تو؟ توبه کردم خدایا در بالای درخت. در بالای درخت؟ درخت ها؟ در بالای درخت؟ چی خیل داره؟ درخت؟ در بالای درخت؟ بله انجیر چین دسته؟ انجیر
در بالای درخت چیکار میکنی؟ او چرا با من زن زدی؟ در کجایی تو؟ در کجا میبودم دیگه؟ در قصد بابای اکرم همراه اهل اویله‌مون نشستیم. ما برای چه درجه خواطر شدیم تو باشی در بالای درختو گشت. اوه مگر تو حالا در نزد تمام اویل از من پرسیدی که در بالای درختم من؟ انا اکنون مرا از بالای درخت خلاص کن. از بالای درخت خلاص کنم؟ چه نیروفا؟ چی دانم چی خیل خلاص کرده میشود؟ بگو از بالای درخت پرنده رو نجات داده ایستاده است. مگر هر انسان دویم ناجا رفتار میکنه. اوه شوکت داملوزیا در بالای یک درخت کلام بوده است. خواطر نشوید. از بالای درخت همتون رو سلام گفت. لیکن خیر نباشد داملوزیا چرا به بالای درخت برآمده است؟ به کدام درخت؟ من از کجا دانم که به بالای کدام درخت برآمده است؟ تو گفتی کو کدام درخت؟ درخت؟ و فرامد درخت پایان فرامد مشکلی نیست. داملوزیا در بالای درخت چیکار میکند؟ داملوزیا یک پرنده رو نجات دیه برآمده است. چه خیل پرنده؟ زاغ سیاه را. آقا اکرم شما زاغ سیاه رو دوست می‌دارید؟ یعنی چی خیر؟ یک ثانیه حاضر این داملوزیا با کمک زهرا نیو با کمک یک زاغ رفته است؟ آخر من میگویم اما با من باور نمیکنید. این ازدواج ساخته است. چی میگویی؟ ساخته؟ مادر بو سر نکنیدی؟ بله ساخته است. تولیم باز سر کردین؟ ای ساخته است فاروق ساخته. اینجا کار نمیکند. کار نمیکند. خانم جمیله شما او رو گوش نکنید. به ازدواج ساخته چسبیده است. مشکلی روحی دارد. بسیار هم عجیب. انا حالا این داملوزیا با جای زهرا رو نجات دادن از پشت زاغ است. خدا را شکر که یزدان اونال است. نباشد زهرا رو کی نجات میداد؟ آقای سمی من نگفتم که از پشت زاغ است. زاغ رو نجات داده ایستاده است گفتم. لطفاً احمدیه. شبکت چه فرق دارد آخی؟ چه از پشتش باشد؟ چی نجات داده باشد آخی؟ فرق کلام دارد اکای کلی فاروق مگن خیل میشود. این حرکت زاغ رو نجات دادن این عملیات بعد از نجات دادن زهرا است. یعنی زهرا خانم رو نجات داده است بعد رفته زاغ رو نجات داده است. شفقت گپ‌های تو از دیگر خیلی فرق میکنند. خیر این دیگر چیکار کند؟ از پشت گپ‌های پای در پای شما گپش را گم کرد. من حقیقت را میگویم. آخر داملوزیا در کجاست؟ خدایا توبه تو این قدر به زیاد چسبیدی. او خاموش نمیستد خانم. من در یاد نبیرگانم افتادم. او حالا هم به داملوزیا سر و کار گرفته ایستاده است. زنی بدرفتار است. با زبانتون صدقه. یعنی زبانتون درد را نبیند آقای اکرم جان. چقدر خوشبخت بودنی نبیرگانتون را گفتن میخواهم. از آنی که مانند شما بابای زیبا دارند. سلامت باشید خانم جمیله. خدا شما را از بین ما دور نسازد. بین فاروق زن قریب که با پدرت میچسبده بی‌راحت خاموش برو بین حالش رو بینه. اون آدمانی که ما رو دوست دیدن کیستن؟ تو آنها رو میشناسی؟ آخر اون آدمی را که دستگیر کردم او را نمیشناسم. هیچ به آدم نامده ایستاده است. از آدمانی حبس کرده نباشند باز. البته این روسخته است. روسخته؟ بله یک محکوم با لقب روسخته. خیر نباشد به فکر شما چرا چنین کاری از من؟ به فکرم از من انتقام گرفته نیست. ایوتم تو مرا ببخش. زورا جان تو هم یعنی همه این از پس من شد. یزنم اگر این خیلی می شود لطفاً غمگین نشوید. شما کارتون رو کردید. همین خیلو جهت های بدی کسب ما انامین هایند. آدمانی که دستگیرشون کرده از پسد می شوند. از تو انتقام گرفته نمی شوند. اگر به شما یگان حادثه می شد چی؟ اما تو عزیزم غمگین مشو. خودت رو گناهگار نکن. تمام گذشت. چیکار کنیم دیگر؟ یزنا جان خواطر نشوید. شما ما رو نجات دادید. زهرا التماس این حادثه ها را با بابایت نقل کن. به همین هم مرا بسیار جنگ میکنه. اگر این رو شنود دیگر برویم نگاه نمیکنه. خواطر نشوید یزنا. بابایم هیچ چیز رو نمیفهمه. از یادم نبراید با دامولا یک زنگ زد. دامولازیا بسیار خرسند شده بازگشته است. باشد. زهرا تو برای من باز زنگ بزن. برای شما؟ بله آخر با باجم اکنون شناس شویم. همه خیلی نه؟ یزنا روی برو شناس شوید خوبتر نیست مگر؟ آخر تمام تو زنگ زده بگو که به خانه می آیم
بگو که یزدان اونالان ما را به خانه برده ایستاده یا یک بغل واخوری بکن زود باش از زهرا اینقدر یک روی کرده آخر زنگ زن به او لابای زهرا سیا جان حالا اپه حلی با یزنه اونالان ما را به خانه برده ایستادم یزنه اونالان با تو شناس شدن میخواد تمام در مفتیات کار تجلیلش برآمد میگویی مالش چون از خانه برآمد من میآیم مایلش جانم میپسم تو بازید مالش تو بازی کالتاکیلوس نرگیز تو یزنه در مفتیات بسیار کاری عاجلیش برآمده است چون کارش را تمام کند به خانه میآید آقای دکتر وضعیت چی است؟ گوش کنید در این باره یگان چیزی منفی شنیدن نمیخوام با خبر باشید گوش کنید آقای کنو بله حالا حافظتون برقرار شده ایستاده است انا همین است آخر برقرار شود از روی من یک آدمی بیگناه گناهکار نشود اما این کار اینقدر نیست چه خیلی این کار اینقدر نیست برقرار شدن حافظتون استوار نیست چی استوار نیست گفته چی گفتنید یعنی تغییر یافتنش ممکن است هر زمان حافظتون را از دست داده میتوانید برای بسود معلومات‌های سلامتی شما را دادنمون باز یک چند مدت دیگر باید حافظه شما را تشخیص کنیم اگر حافظتون استوار باشد معلومات را داده میتوانیم عین حال غمگینم معلومات داده نمیتوانیم چه خل نمیدهی همه چیز از آن معلومات نامه وابستگی دارد آرام باشید برای محافظان را جغ زدن مجبور نسازید من با شما وضعیتتان را گفتم اگر آن معلومات نامه نباشد بیگناه بودن کالتاکیلوس از بین برداشته نمیشود آگاه میکنم خاطرتون میتواند هر زمان به حالت اول برگردد ای تمام آخر چون حالا خاطرم در جایش است معلومات نامه را دهید چون خاطرم گم شود معلومات نامه را باز میکنم والله بلا من با دستان خودم میارم آقای کنون سفسطه نگوید مگر این خیل میشود چرا نشود آخر یک معلومات نامه بوده است آخر یک پاره کاغذ نمیشود گفتم که به تشخیص میآید از پگاه به قید میگیریم آمده تشخیص ها دوام میدهید بعدی سالهای طولانی تو را باز به دیدنم باورم نمی آید با تو رو برا هستم دایم این وقت را آرزو داشتم میدانی باز تو را دیدن را آرزو داشتم یا خدایم این تو هستی چند سال سپری گشت بسیار شد بسیار نرگیز تو هیچی وزن نشده ای تو هم همیخی ریش مونده ای خیر همین جا میخل میستیم در یک اونجا نشسته کمتر صحبت کنیم بسیار میخواستم کار تجلی دارم باید زود روم خفه نشم میدونم تو حالا هم از من رنجیده اما با تو همش رو میفهمونم نه جانم از کجا برآوردی من نرنجیدم در اصل چی من یک مشکلی کلان دارم چی؟ این کار رو بین من باشم در فکر افتاده بودم که چی کار میکنم حالا باشد تو را دیده فکر کردم که تو با من کمک کرده میتوانی همین خیل نه؟ خانم شما تشکیل نکشید تشخیص من خودم میگیرم حتما به شما خوب شده چیکار کردی اکا معلومات ما رو گرفتی گرفته نتوانستم خاطرم استوار نبوده است خیر نباشد من او رو رفتن لاتوکوب کنم ها تو دیوانه هستی مگر دکتر را لاتوکوب میکنه کمی پیش را میدونی از دیدنی تو بسیار شاد شدم در یکان وقتی موافق زنگ میزنم مایلش تو بازدی فراموش کردن تو بسیار مشکل شد کالتاکیلوس اما چون تو را حالا دیدم فهمیدم که تو را هیچ فراموش نکرده بودم عزیزان من جانهای من آمدن نبیره جانم خوب است نبیره جان تو رو هم ببوسم یا تو رو هم ببوسم خوب است تیفلم خوب است خوب است بابا جان خوب هیچ خاطر نشه عزیزم تیفلت خوب است خوبم بابا جان بسیار خوب زهرا شوهر در کجاست چی شد چرا هم حیران شده خدایا توبه شوهرش نیست آخر باز در اینجا هم نیست تولی خاموش چی میگویی داماد برای نبیرگانم را صحت و سلامت آوردنت از تو بسیار سپاس گزارم نمیارزد آقا اینها جانهای منند
اینها همه چیزی من هستند. اگر به سر اینها یگان چیز می آمد من چیکار میکردم؟ سلامت باشید. بیایید اکنون به خانه درآییم. بابا جان من بسیار مونده شدم. میانم بسیار درد دارد. به خانه رفته استراحت میکنم. دخترم در درون خانه کمتر استراحت کرده بعد به خانه تا میروید. یعنی رفتیم. بیایید رفتیم. پیش درآیید. خوبه. مبارک باشه اکا. پایجمینا. اویس چیکار میکنی؟ آروم شو. چی گپ شد؟ اپا گوش کن تو چیکار میکنی ها؟ من چیکار کردم؟ من چیکار کردم گفته با میپرسی پایجمینا. ای در نزد همه اویلا آشکارا قریب که بابای اکرم را آغوش گرفته میبوسی همسال پدر تایزو نمیکشی. خاموش مرا گوش کن شفقت. ما با آقای اکرم بای خیلی مناسبتی خوب داریم. ما با آقای اکرم بای بسیار مناسبت خوب داریم. ای در مناسبتتون بخلا من دیگه ترا گپ ندارم پایجمینا. یک چیز دیگه را شرم و حیا میگم. بس خانهایتون کمتر دقت دیده پا اینجا ما او را دومولوزیا میگیم تو باشی درباره کلتکلاس نقل میکنی مای نوشیده میگی اپا جان قریب که همه سیرمون رو فوش میکردی سری مرا در بلا میموندی بیسرم نخواست از دهونم برآمد تو باشد اصلاحش کردی چرا باز برایم میزنیش اپا جان البته که برای نمیزنم او دمت رو گرفت ای اپا جان در حال قهر میکنی تو مگر ندیدی که در کدام حال قرار داشتیم بسیار گپ نزن و آن زن چی میگوید آن را به من بگو کدام زن انا اون تولین است کی است؟ چی میگوید؟ وای پسر ساخته مخته ازدواج ساخته میگویند کیست تو؟ شما از من چرا پنهان میدارید؟ اپا جان ما هیچ چیز رو از تو پنهان نکردیم تو اینقدر به همه چیز میچسبی ها؟ تولین انا اون زن میخواهد که میراث آقای اکرم را صاحب شود اما کلتکلاس باشد مانع راهش شده است و نمیگذارد که به مقصدش برسد تمام موضوع همین قدر گپ است ساخته پخته گفتنی گپ نیست بگذار همین خیلی باشد بدتر باز میبینیم اپا جان کمتر بودی خط شو خیر استاد لبایی یک بار دست رسانم با شما استاد چی؟ با انگشتم استاد چی علاقه داره؟ چرا با انگشتت به من دست میرسونی؟ یک بار با انگشتم به شما دست رسانم آخه هجری این چی خیلی کار است چرا با انگشتت به من دست میرسونی؟ استاد اگر نخواهید نمیرسونم راست سوالم رو میپرسم آخه هجری این به سوال چی علاقه داره؟ استاد آخر علاقه دارد من پیشکی تیاری بینم گفته به شما دست رسانم گفتم هجری تیاری پیشکیت رو یک طرف گذاشته راست به سوال گذار استاد جیانم درس فیزیک تیار میکرد از او فهمیدم که همه چیز از اتم ساخته شده است سنگ ها درختان پرندگان حتی انسان ها استاد مگر شما هم از اتم ساخته شده اید بله هجری چون انسان ها از اتم ساخته شدن من هم از اتم ساخته شدم استاد بسیاری اتم ها باشد از خالگی ها عبارت بوده است این رو میدانستید از راستی بله استاد در این حالت من به شما چه خیلی دست میرسانم آخه هجری پسرم اکنون این چه خیلی سوال است استاد چون سوال بسیار گوناگون بود من به شما خواستم که تطبیق کردن نشان دهم تطبیق کردن چه خیلی یعنی نشان دهم استاد چرا نشان میدی هجری ایستو استاد ندیدید به شما دست رساندم انا بینید استاد یک بار دیگر دست رساندم هجری نکن گفتم نکن استاد اگر شما از خالگی عبارت باشید خالگی رو چه خیلی دست میرسونم نویش هجری تو هم مانند من چون از اتم ساخته شده ای در تو هم خالگی ها موجود است از این فهمیده می شود که از سببی از خالگی ها عبارت بودن با من از خالگی ها عبارت بوده هم دست رسانده می توانی یعنی وضعیت این خیلی است که خالگی رو دست رسانده می توانی فهمیدی؟ فهمیدم استاد خدا از شما راضی باشد خالگی رو دست رسانده می توانم خواهی من می روم هجری سلامت باشید استاد راستی گپ نفهمیدم استادم چی گفت مایلش بابا جان تو بوزدید خیر مایلش با احتیاط باشه داماد خب مایلش دخترم اون بیعقل‌ها چرا تو رو دزدیدن؟ اون الان یه چیز رو نفهموند؟ نمیدونم بابا حالا از اونالم یک تایش رو دستگیر کرد به پرس و پاس برد خیر دیگرش گریخت اون رو دیده نتوانست جانم تو خوب هستی؟ خوبه
بعد از زنگ زدن تو در حال برآمدم و اومدم اما با تو رو گم کردم. بله بله آمده نجات دادی که گویا که بابایم مرا نجات داد. داماد شیرین نری من قربانی ریشهای تو شوم من. آقای اونال در کجاست مگر رفت؟ شخصی دستگیر شده رو به پرس و پاس میبرد. تو رو بسیار انتظار شد تو نآمدی رفت. یا خدایا این بدبختی رو بینم با او هیچ شناس شده نتوانستیم. من هم کاری در مفتیات داشتم تیزاندم اما در وقتش اومدن نتوانستم. خیرش گپ نی دفعه دیگر شناس بشه. بله بله تو در کی اپاش اپای جمیله چرا تو نرفتی ها؟ آقای اکرم این از خوردیش همی خیل است. شخصانی دوست داشتهاش رو بسیار فکر میکند. مگر من دامادم رو نمیدونم؟ داماد جانی من جانم. اپا چرا نرفتی ها؟ آقای اکرم گفت کی؟ چی؟ بعد میفهمانمت. خانم جمیله قمری ها رو تنها گذاشته ما به داخل دراییم. بسیار خوب میشود آقای اکرم. مرحمت خانم. خب تبازید. زهرا تو در حقیقت خوبی؟ یگان چیز نشد خواطر شدم. خوبم سلامت باش. یگون چیز نشده است. گفتم اونم در نزد دیگران بسیار خوب از عهده نقش میبری. در حال آغوش گرفتنت در حال احساس کردم که تو صمیمی. نقش بازی چه علاقه داره؟ در حقیقت من برای تو بسیار خواطر شدم. باوری داری؟ باوری دارم. چه جای باوریش هست؟ هنگامی تو رو از دست دادن فکر کردم که عقلم از سرم دور شده. بعدی از نهایت را دیدم و چون در آنجا بود مجبور پنهان شدم. خدا را شکر که از نه اون ناله شما را نجات داد. نباشد من چیکار نکردم. چیکار میکردی؟ نفهمیدم. چرا این خیلی می‌نگری؟ زهرا چی گفت؟ این را چرا به من نگفتی؟ چرا نگفتم؟ چرا اینقدر وقت تو این رو از من پنهان داشتی؟ کارتکیلاس زهرا چی گفته ایستاده من از تو چرا پنهان داشتم؟ دائما بازی میکنی با من هم بازی کردی حتی از اول اما این کار کردت مرا مثل کارهای دیگرت هیچ یاددار نکردم. چی کارتکیلاس بودنت رو پنهان کردن چی دامولا بودنت رو گفتن هیچ کدامش اینقدر یاددار نکرده بود. زهرا چی شد؟ زهرا یا خدای توبه و این دختر چی شد؟ زهرا تو با من یکون چیز گفتنی هستی؟ نه این از کجا برآمد؟ امروز بعد از زنگ زدن تو من در اصل با مکان دزدیده شدن شما اومدم و نال در آنجا بود. مجبور پنهان شدم چون پلیس ها اطراف رو احاطه کردن و گریختن مجبور شدم. نباشد تو رو در آنجا تنها نمیگذاشتم. تو چرا دروغ میگویی آخر؟ چند مراتب حیاتم رو نجات داده. زاغ سیاه تویی. چرا این رو از من پنهان میداری؟ خانم زهرا چند بار گویم آخر زاغ سیاه منم. زاغ سیاه؟ شما زاغ سیاه؟ بله گفته بود آشکارا گفته بود اما من او رو مسخره کردم. آخر حتی آشکارا گفت من او رو مسخره کردم. من حالا به یک دوست عاشق شدم اما نه من زاغ سیاه رو دوست داشتم کارتکیلاس رو نه اما زاغ سیاه کارتکیلاس بوده است. دیوانه میشه بمی زهرا با فکرم تو با من چیزی گفتنی هستی؟ نه این از کجا برآمد؟ چرا این خیلی نگاه داری؟ نگاه کردن من است؟ نه آخر جانم نگاه کردم میتوانی و با من چیزی گفتنی هستی و اما چی؟ وای دختر از من چی را پنهان داری؟ آشکارا گفتن؟ با من یگان گپ گفتنی هستی؟ نه جانم این از کجا برآمد؟ آخر نگاه کرده ایستاده؟ چی نگاه کردن من است؟
اگر گویم چی میگویی کی؟ تو ذوق سیاه بوده آدمی که من عاشقت شدم تو بوده. زهرو گفتم میتوانی. چی؟ آخر زهرو دلت چیزی گفتنی میخواهد. بگو آخر آن رو. گویم یکی گوید که هیله کردم. چرا این خیلی گفته ایستادم؟ با من چی شده ایستاده است؟ گوش میکنم. چرا گوش داری؟ هیچ گپ نیست؟ اوف زهرو گوش کن گفتنی ندارم. امروز بسیار یک روزی وزنین رو از سر گذراندم به همین خاطر زیر تاثیر اون هستم. اگر چیزی که به من گفتنی باشی راحت باش لطفا در بینمان نمان. بی خوب روی. خوب چه خیلی که میخواهی. نه این خیلی نمی شود. با او گپ زدنم لازم است. با من چرا این کارو کرد؟ با من چرا بازی کردنش رو از او پرسیدنم لازم است. اما او به من گفته بود. اما من باشم او رو مسخره کردم جدی قبول نکردم. مجبور کردم میتوانست. چرا زود دست کشید؟ اوف ای ذوق سیاه. من تو رو بسیار دوست میدارم. بسیار. در مقابل اینقدر مشکلی ها دائم و عشق تو مرا قوت میبخشید. ذوق سیاه من تو را بسیار دوست می‌دارم. او هم در حقیقت مرا دوست می‌دارد یا که هیله می‌کند؟ خیر مگر من او را دوست می‌دارم؟ مگر اینقدر وقت من به آدمی نقابش عاشق بودم؟ اگر ذوق سیاه کلتکیرس باشد مگر من به کلتکیرس عاشقم؟ این خیلی ناممکن است. او یک دوست گریزه جنایتکار است. او خدای من به من کمک کن. مرحمت آقا بفرمایید. تشکر. سلامت باشید. چی شد زورا؟ چشمانت ورم کردگی؟ بسیار خوب کردم از همین سبب است. نه مانند آنی هستی که گریه کرده ای. بسیار خوب کردم از همین سبب است. جانم غضبی مشو. چرا غضبی میشوی؟ دخترم بخور. یا که مگر عاشق هستی؟ با عاشق مانندم مگر بابا جان؟ مانند آنی که به داملازی عاشق هستی. من باشم پرشیده ایستادم پیری آخره. ای آقا اکرم چی شد؟ کوبای برق زد ها؟ عشق آنها چنان عشق بزرگ است که در حالت آیده‌دار بودن یکدیگر چون دستشان میرسد قوه برق به وجود می آید. اما تو این رو نمیفهمی جانم. بخشش چرا نمیفهمیدم جانم؟ تو پیری ناتوان شده ای حالت رو نمیبینی. این چه نحرمتی است؟ فروخ بین به من چه ها گفته ایستاده است؟ چی شد زانک جون؟ ای فروخ به تو باورم نمی آید. نمیشنوی ها؟ نمیشنوی چون که این جهت کار نمیکند. تو همین خیلی نشسته گوش میکن. تورین این مهمون است. اهمیت نتی با گفایش گوش نکن. مهمان باشد مهمانیش رو داند فروخ مهمانیش رو. آقا اکرم جان یک به اینها نگرید چه خیلی به یکدیگر زیبندند گویا که برای یکدیگر آفریده شدند. باز چشم نرسد توف. بله خانم. من مگر عشق آنها را نمیدانم. عشق آنها از عشق در فیلم های هندی بوده بسیار صمیمی و بزرگتر است. بزرگ بوده است. برای به این خیلی عشق اجازه داده و آن را آیله دار کردنتان آقای اکرم معلوم که دلی بزرگ داشته اید. برای پذیرایی تشکر خانم. شما هم دلی مانند جوهر دارید. عشق چیزی است که آدمانی روحشان حساس بوده میفهمند. به ایست ما رو تحقیر میکند. خاموش. ای آقای اکرم برای خطا پای گذاشته ایستاده اید. با احتیاط باشید. ذوق سیاه بسیار آدمی حساس بود. اگر تو ذوق سیاه باشی تو آدمی حساسی یا که همش هیله بود. زهرا مگر مرا کشتنی هستی؟ میسوزد. وای. چی میسوزد خانم؟ من برای شما سمبوسه میپزم آقای اکرم. سمبوسه؟ خدای توبه. من هم سمبوسه را بسیار دوست میدارم. من هم بسیار دوست میدارم.
ملیس چی؟ من در آشخانه پرسیده بودم شما بسیار دوست می داشتید. گفتم که سمبوسه های پخته مرا هم خورید. بسیار سپاسگزارم خانم. آقای اکرم حالا شما صبر کنید. من به شما چی نموندی سمبوسه ها چی نموندی شیرینی ها را میپزم. آها کلی بیاره سمبوسه ها را بینیم همین خیلی داملازی ها. نه خانم شما ناراحت نشوید. من دخترها را میگویم حالا میارم. آخر سمبوسه ها سوختند. آی من خودم آوردن میخواستم آقای اکرم جان. این خانه رو خوب نمیدونن. من با او کمک کنم. فروخ این حکو ما رو رونده خودشون صاحب خانه شدن. بیگانه بوده است. یعنی گوش کن این زن با اشاره خوش چشمش پدرت رو فریفته کرده به این خانه در اومده. ما رو از این خانه میرونند. حالا میبینی باید یکان کار کنی. تو باش یعنی همین خیل خب کرده. بشین فروخ بشین. تو حالا روزت رو میبینی زاغ سیاه. سردارم شما رو تبریک میکنم. یک جنایتکار رو دستگیر کردن این قهرمانی است رفیق سردارم. شما باز قهرمان ینگه حله شده رفیق سردارم. تبریک میکنم. رحمت لیوند رحمت. اما برای قهرمان شدن اول باید کارت کلاس رو دستگیر کنم. وقتی آنها میرسه رفیق سردارم خواطر نشوید. درباره شما مانند آهن لیوند است. ای واهی مرا یک گذار. وقتی به من در کار بودنه دربارم نیستی از قفای سلل میدوی. مگر خیل می شود سردارم. من اصلا کارم رو با عشقم آمیخته نمیکنم رفیق سردارم. هم ما با خانم سلل تنها دوست هستیم. در بین ما یگان چیز نیست. ما خانم سلل قدی دوست. ادمت را گیر. دوست بودن. ای دختر برای تو مرده ایستاده است. وقتی جنازه تو رو برداشتن دختر بیمار می شود. شما از راستی میگوید سردارم. ای لیوین من در حیرتم که سیلین رو تو به خودت چه خیلی عاشق کردی؟ همونه سردارم شما چی گفته ایستاده؟ در بین ما یگان چیز نیست میگوین. شما باشه عشق میگوید. مگر این خیلی میشود سردارم؟ مرا بگد نگیره. من آدمی در نزد کلتکیلس بوده را حتما دستگیر میکنم. حالا میبینی. مالش لیوین ها گفته که بری هیکل دزدیده کلتکیلس با فروش برآمده است. این رو هم تحقیقات بکن. بله سردارم خواطر نشود. خانم سیلی مرا در حقیقت دوست می‌دارد. چی کنم مگر پیامک محبت را اون کنم. عزیز دیلم را یاد کردم. دیوانه است. ای اپا سمبوسه را یک طرف گذار چیکار زدید؟ این رو با من بگو آخر. هیچ چیز جانم. من نزدیکی رفتنم رو گفتم. خوب میدونی وای آقای اکرم از اینجا رفتنی مرا نمیخواهد. گفت که اگر لازم شود با دامولوزیا گپ میزن. من باشد میلش گفتم. چرا میلش گفتی؟ مسئله در اینجا ماندنم رو. اپا جون مرا دیوانه کرده ایستاده. چرا دیوانه میشوی؟ کنی دهانت رو بشو. این را به دهانت پرداخت. گرم است آخر سوختم. نیسوز خوبه سوخته را خدا نظر میکرده است. اپا از اینجا میروی فهمیدی؟ آی از اینجا نمیروم. اینجا مگر خونه آقای اکرم نیست؟ و تو چی میشود؟ ماندنم را میخواهد. من باشم میمونم. اپا چند بار با تو گویم من خواهرم به تو رو یافتم. میگویم تو باشی با من چیها رو فهمانده ایستاده. ای دروغگویی اپای من بودنت آشکار شود. من با او چی میگویم؟ آخر او مرا همچون داملوزیا میداند همچون کلتکیلس نمیداند. چند بار گفتم همش یگان حیله میکنیم. با اینش هم یگان حیله مییابیم مخیره. اپا گوش کن دیگر صبرم نماند چی میشود؟ چیکار میکنی؟ به نزد آنها رفته این اپای من نیست میگویی؟ اپا گوش کن صدقه تو شوم با خود اوی. در اصل تو به خود اوی. به مردم دامولویم گفته دروغ میگویی. باز زهرا را به دست آوردی. باز به من میگویی که به خود اویم. اپا تو چه مقصد داری؟ کنی آشکارا گپ زن؟ من آشکارا میگویم. من مگر کلتکیلس بودنی تو را گویم. چون من راهی تو را نبستم تو هم راهی من را نمیبندی. خانم زهرا باکور؟ بله چند وقت بود نرفته بودم. تو چی؟ با مسجد. چی شد؟ هیچ چیز. نقش ملا رو خوب میبازی. من نقش میبازم تنها معاش نمیگیرم. من همه هیچ چیز نمیگویم جانم. هیچ عجیب نمینمویی موفق هستی همین رو میگویم.
ندانم یعنی در حقیقت دوملو نشدنم آنیقه یعنی دوملوگی کاریست که دیگر چیزها را طلب میکنه لیکن همه رو باور کننده که دوملو هستی به تو موفقیت باز چی نقش ها داری؟ چی خیلی؟ چند رو داری؟ گوش کنه زهرا من برای آدمان را فریب کردم خودم روی باز نکردم یعنی مجبور شدم خیر نباشد نقش هایی که بازی میکنی تماما دروغ است یا اینکه در آنها ذره حقیقت موجود است چی مقصد داشتید نفهمیدم یعنی راستی از این شب به من چیزی گفتنی هستید اما نمیگوید لطفا یکون چیز رو اشاره نکنید آشکارا بگویید به من از برداشت کردن این باوری داری؟ چی؟ معلش پس بگو چرا به من بله چرا با تو؟ چرا به من چرا جواب ندادی؟ من بعد به او زنگ میزنم کی زنگ زد؟ یک دوستم چه خیلی دوست بود است؟ خانم زهرا شما به من چیزی گفتنی بودید اما او گپتان ناتمام لطفاً بگویید شاید این خیلی خوبتر شد بعد گپ میزنیم اوف نرگیز همین تو نمیرسیدی چرا این همه را از من پنهان کردی؟ احمق چرا به من ذوق سیاه بودنت را نمیگویی؟ چرا مرا دوست داشتنت را اعتراف نمیکنی؟ چرا؟ اوکی خلیل این در حقیقت هم دیوانه بود این مرد تو چیکار میکنی اینجا؟ نمیبینی؟ من مردم دردم را فهموندن میخواهم درد رای سرت مونه حال تبین اخترنگ شیطان زنجیر بند کرده بیرم برادر زود بیرم همه راه را سنجیدم حتی با تابوت در آمدم اما وی داملای ساخته است همه را جادو کرده است چیزی که همه اینجا میدونن خطاست داملای حقیقی منم ساختکار باشد وی است او دیوانه است دیوانه بس که برادر داملای حقیقی تو هستی برادر چرا شما با من باور نمیکنید؟ باور میکنیم چرا باور نکنیم؟ تو خانه داری؟ به خانه بریمت من ماشین دارم یا خدا تا با این داملو از میرا بینه حریف خودش رو با دیوار زنجیر پیش کرده است در حقیقت هم این حریف دیوانه شده است تمام کن تو رو فهمیدی گوش کن اجازه ده آنها رو کشاییم بعد از این باشد نشسته خوب گپ زنیم چی گفتی ها؟ نمیشود برادر تا دمی که حقیقت را نفهمم از اینجا یک قدم نمیروم فهمیدید؟ اخیرکه این خیل نکن کلید رو ده اینها رو کشویم یا خدا توبه نمیشود روید اگر زورتان رسد مرحمت آماده کشایید خیر چی میخواهی؟ میخواهم آدمان حقیقت را فهمند جماعت همه چیز را باید فهمند من امام این مسجد میباشم من به حفظ کردن این مسجد وظیفه دارم از داملای ساخته این مسجد را باید حفظ کنم ساخته کار باید رود نزدیک نشوید امام حقیقی این مسجد چیکار میکنی؟ نزدیک نشوید که خودم را میپرتایم بنزین ریخته خودم را میسوزانم کلید در کجاست اگر زورتان رسد آماده گیرید ایستا نکن دیوانه است کلید رو فرو کن کلید رو فرو به خدا که مانند یکی یوسف است این آدم ساخت نیست شفا شود فایده رسد انا اکنون آماده زنجیر را کشایید چیکار پلیس یک طرف استید یک طرف این دیوانه کیست که خودش رو به دیوار مسجد زنجیر پیش کرده است من دیوانه نیستم امام حقیقی ام دیوانه باشد دیگر کس میباشد داملا ساختکار داملا زیا است تمام چیزی باشد در شوربه دردت رو میفهمونی این رو گیرید یک دقیقه چرا ببرید برادر برادر من به شما نمیروم دیوانه او ساختکار او خطا کرده ایستاده مسجد را از من دزدید مسجد را دزدید جماعتم را دزدید میگویم مرا سر دهید باز میآیم باز حالا و اینجا من میآیم ببینید جماعت انتظار شوید من حالا را شما رفتم بعد از 5 دقیقه میآیم نماز را یک جایه میگذاریم مرا سر دهید مرا بگویم سر دهید مرا بیاخله چی زنجیره بید من برام قوم و باندم یه دکه خلیل اینها را گیرین رفتیم تو
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümüz sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. خدا نگهبانتون باشه. خیلی اجری خوبم استاد، بسیار خوب که روبرو شدیم. همه خیر اجری گوش کن، اگر سوال پرسیدنی باشه سوال نپرس، سرم در جایش نیست. استاد اگر من سوال نپرسم سرم مثل سر شما بجا میشود. دراز نکرده سوالات را پرس. استاد حضرت آدم علیه السلام گروه خونش چندم بود؟ چیکار میکنی هجری؟ خون سپردنی چی؟ نه خون گرفتنی هستی، اینش هم نه. چرا این خیلی سوال رو میپرسی؟ خیر به سرم اومد همین. نه اگر گروه خونهای حضرت آدم و حضرت حوا راست آ و ب میشد چی میشد؟ چی میشد استاد؟ خونهای تمام انسانهای روی زمین آ ب و آ ب میشد همین خیلی نه؟ از سبب گروه خون مادرمون حوا و حضرت آدم پدرمون آ و صفر ب صفر بودن، مانند حاضر یک قطار گروه های خون به وجود آمده است. همین خیلی نه؟ بله استاد. مثلا آ ب صفر، پس چی بوده است هجری؟ حضرت آدم علیه السلام گروه خونش یا آ صفر یا ب صفر بوده است. آفرین هجری، آفرین. میدونستم استاد، خدا از شما راضی باشد. استاد جانی من دریای علم است ماشاءالله، دریا. ای زهرا، این لوند بسیار خندانور است، مرا بسیار میخنداند. امروز از لوند یک پیامک اومد، اجاره پولی رو نداده نوشته شده است. من باشم چی گپ است گفتم، جوابی بعد از این اومده رو میگویم. در قلبم تخت ساخته ای، زندگی داری خانم سلن، اجاره پولیش رو نداده. بسیار خنده‌آور بود. زهرا، زهرا، لبای بخیر است زهرا، عین حال بسیار نوتوب هستی. زوجی سیاه رو فکر داری؟ بله. چه خیل بله؟ جانم من شوخی کردم، تو جدی هستی؟ باز از کجا به سرت آمد؟ مرا او نجات داد سلین. چه خیل یعنی؟ تو رو مگر اکای اونال نجات نداد؟ پیش از آمدن یزنه اونالم زاغه سیاه آمد.
البته که اپا هم ندید، تنها من دیدم. آخر او دیگر باید با تو و نمیخورد کو؟ زهرا درباره چی گپ زدی؟ گپ نزدیم. چه خیل گپ نزدی؟ یعنی تو رو نجات دو درخت نمیخی؟ سلین روی زاغ سیاه رو دیدم. چی؟ در زهره تغییرات است اما چی باشد؟ عجبا چی خیل فهمم با من دیگر خیل نظر کردن را آغاز کردم اگر زاغ سیاه بودنم را فهمید در آنجا فهمید و من پی نبردم یگان کار کرده چیزی در سرش بوده را باید فهمم اما چی خیل عجبا باز همچون زاغ سیاه با مقابل او برایم از من چیزی را پنهان دارد اما چی را؟ چی گپ است؟ از پسش رفتم چون نقابش رو برآورد رویش رو دیدم. بعد چی شد؟ بعد رفت. خیلی آخر با کجا رفت؟ نمیدونم آخر سیلین رفت. با خدا که زورو این وقتا تو رو هیچ نمیفهمم. عقلت رو کار فرما یعنی آدمی رو که نمیشناسی عشق ورزی میکنی؟ نمیدونم سیلین سرم بسیار درد دارد. زهرا این آدم کیست چی کار میکند هیچ چیز رو نمیدونی درباره‌اش معلوماتی نداری. لطفاً با خود اوی از برای خدا. چی گپ است آخر؟ دستانت را پس سر گذار. من او را دائما همچون یک آدم نقابدار دوست می داشتم. کاش که زاغ سیاه نقابش را نمی برآورد. در دل من همچون یک قهرمان می ماند. اما چون این نشد حقیقت آشکار شد. زهرا چرا این خیل گفتی؟ یا که مگر یگان آدم میشناختگیت برآمد؟ نه جانم این چی علاقه دارد؟ چی از زیر نقاب یگان آدمی بد برآمد؟ اینقدر دل شکسته شده ای؟ نه سلین تو نفهمیده ایستاده. من به زاغ سیاه ندانسته و نقابش دیر بستم. بعد از برآوردن آن نقاب گویا که جادو تمام شد. راستی زهرا جان چون نقاب زاغ سیاه رو دیدی و همچون لیلا گشت و گذار داری معلوم است که حالا هم جادو به آخر نرسیده است. یا که مگر باز عاشق‌تر شدی؟ مرا گوشون راستش رو بگو. آخر کاپیتان یگان اشتباه نشده باشه. دمت را گیر یگان خطاگی نیست. تو جنایتکاری از محبس گریختی کلتکلاس هستی تو دستگیر شدی او را با ماشین برید. زهرا خودت رو برای یک چیزی ناچیز غمگین کرده ایستاده ای. چرا ناچیز میگویی؟ زهرا جان من به تو چند مرتبه گفته بودم که از این زاغ سیاه دست بکشم. ناامیدیم همینقدر نمایان است. زهرا مگر هیچ فکر نکردی چرا این زاغ سیاه با نقاب میگردد؟ یعنی یکی جنایتکار باشد یکی دائما از این سبب نقاب پوشیده ایستاده باشد. یعنی اگر جنایتکار نباشد چرا نقاب پوشیده میگردد؟ دستانت رو دخل نکنه در بین خطاگی است. بسیار گپ نزن کلی پیش درو. بیا رفتیم. جلکش رو بگیر. نه سلین او بسیار آدم خوب است جنایتکار نیست. میلش خیر نباشد جنایتکار نیست چرا دائما با نقاب میگردد؟ چرا؟ من در حال به تو میگویم این آدم انیق از پلیس گریخته ایستاده است و خودش را از آنها پنهان میکند. در این حالت چون این سوال به میان میآید با یک آدمی جنایتکار عشق ورزی میکنی؟ من به این هم به زاغ سیاه عاشق هستم سلین و به جنایتکار بودن او باور ندارم. فهمیدی؟ خیر یکی گناهکار باشد باز عشق ورزی میکنی؟ خدایم حاضر نه حالا با محبس در آمدنم ناممکن است. زهرا جون گوش کن دیر یا زود این آدم به حبس میافتد. کنی بگو اون وقت چی کار میکنی؟ از تو میپرسم آدمی که سالها در حبس میموند او رو انتظار شده میشینی؟ در حالی که نو خواهرم رو یافته بودم خدایم کمک بکن.
عاقبتش رو میدونی چی میشود؟ آدمی که سالهاست از قانون میگریزد از خفای او میروی مگر ها؟ یک جای با او تو هم دوی میگریزید تا با کجا زورو؟ تا زمانی که با او دستگیر شده با محبس افتیدنتون ها؟ سیرین بس است خاموش شو. از این حیات خیالی بر اومده و حقیقت رو ببین. تو از قفای یک خیال ناشدنی رفته ایستاده ای. حقیقت رو ببین زورو. تو تنها خیال کرده ایستاده ای. مقابلیت نشان نده. برون برو. زود باش. اکا شما رو سردارم در ماشین انتظار است. چی خیل کاتاکیلاس از دست پلیسا میگریزد. چی خیل میگریزد؟ دیوانه میشوم. سردارم برای گریختنش کمک کردند آخه. با او کی کمک میکند؟ کی؟ سردارم از روی معلوماتی به ما رسیده لباسهای مولا رو پوشیده گریخته است. با لباس مولا؟ بله. چی؟ لباس مولاگی؟ توبه کردم خدایا. سردارم از جدی خوبش هم نظر کنیم کاتاکیلاس از دست ما نگریخته است. از دست دیگر کس گریخته است. چرا ما رو خلاص کردی سکر؟ و فکرم فراموش کردی. ما یک جای کار میکنیم. نه یک جای کار نمیکنیم. لیکن ما با تو خیلی کارهای خوب کردیم. سکرات ما یک جای کار نکردیم. ما را 2 مرتبه برای کار خودت استفاده کردی. حالا باشد از دست پلیس خلاص کرده با خودت قرضدار کردی. همینطور قرضت رو پرداخت میکنی. سراسیمه نیستیم. چخیری که نباشد در روی زمین قرضی نیست که تو پرداخت کرده نتوانی. مایلش برگون وقتی مناسب رو میخوریم. باز هم برای ما را خلاص کردنت سپاس گذارم. این حالا هیچ چیز نیست. در زمان حکمرانی من اکنون آدمی هستی که به تو کسی دست رسونده نمیتواند. تشکر. سردار آنقدر به او باوری نیست. مگر کاتاکیلاس همین بود؟ بله اوست. پلر خوب بود سکرات. آفرین با تو. اما تو فکر کردی که نفهمیدم. اول با پلیس خبر داده مرا دستگیر کناندی، بعد با دستان خودت مرا خلاص کردی. بله این را از تو انتظار بودم. اگر نمیفهمیدی حتی دل شکسته شدن مرا خیال کرده نمیتوانستی. حالا من تو را روز چنان شکسته میکنم که آن وقت میبینی. فراموش نکن کاتاکیلاس. همه بازی ها یک قسمی بازی کلان میباشند. تو دائما از من قرضدار میمانی. تو را همیشه من از دشمنانت خلاص میکنم. این را دانستنت را خواستم.
و سرم بلا می شود